اوایل قرن 17 میلادی بود که یه عده بازرگان از انگلیس راه افتادن به سمت شرق دنیا. دنبال تجارت بودن، میخواستن برن جاهایی مثل هند جنس بخرن بیارن اروپا بفروشن. چیزایی مثل ادویه، چای، پارچه و هر چی که این ور دنیا زیاد بود و اون ور کمیاب. واسه همین یه شرکت درست کردن به اسم کمپانی هند شرقی. ظاهر قضیه خیلی ساده بود، یک شرکت تجاری با چند تا کشتی و آدم‌های خوش برخورد. اما کسی خبر نداشت که پشت این ظاهر آروم چه نقشه‌هایی خوابیده. در اون زمان هندوستان یکی از پولدارترین و پیشرفته‌ترین کشورهای دنیا بود. زمین‌های کشاورزی پرمحصول، معادن پر از طلا و سنگ قیمتی، شهرهای پرجمعیت و شلوغ و یه عالمه صنایع دستی که توی دنیا معروف بودن. حکومت مرکزی هم دست امپراتوری مغول بود، یک حکومت بزرگ و قدرتمند که کم کم داشت ضعیف میشد. کمپانی اومد و توی چند تا شهر بندری مثل کلکته، بمبئی، مدرس دفتر تجاری زد. ظاهرشون خیلی به نظر آروم می اومد، میگفتن ما فقط اومدیم تجارت کنیم، ولی واقعیت این بود که اینا فقط به دنبال تجارت نبودن. آروم آروم شروع کردن به نفوذ توی سیاست، به حاکمای محلی رشوه دادن، دعواهای داخلی رو شعله‌ور کردن و خلاصه خودشون رو توی قدرت جا انداختن و به صورت خیلی عجیب کم کم یک ارتش خصوصی هم درست کردن. اوضاع جوری شد که این شرکت توی بعضی جاها خودش قانونگذاری میکرد، خودش مالیات میگرفت، خودش حتی تصمیم میگرفت کی پادشاه باشه و کی نباشه. یک روز با لبخند اومدن، ولی حالا آروم آروم داشتن ریشه میدووندن توی خاک هندوستان. این تازه اول ماجرا بود که قرنها بعد هنوز آثارش باقی مونده. یه مدتی که گذشت اون شرکت انگلیسی یعنی کمپانی هند شرقی دیگه فقط یک تاجر نبود، توی خیلی از مناطق هند نفوذ کرده بود، با شاهزاده ها رفیق شده بود، رشوه داده بود، حتی یک ارتش درست و حسابی واسه خودش ساخته بود. اما سال 1757 یک اتفاق خیلی مهم افتاد، اتفاقی که هند رو وارد یک دوره تاریکی کرد، نبرد پلاسی. توی منطقه‌ای به اسم بنگال که اون موقع یکی از ثروتمندترین ایالت‌های هند بود، بین کمپانی و حاکم محلی اختلاف افتاد. حاکم بنگال که نمیخواست زیر بار حرف انگلیسی‌ها بره، سعی کرد جلوی نفوذشون رو بگیره. اما کمپانی یک نقشه کثیف کشید، با چند نفر از فرمانده‌های هند زد و بند کرد و بهشون پول داد تا وسط جنگ پشت حاکم خودشون رو خالی کنند. نتیجه چی شد؟ همون ارتش کوچیک کمپانی با کمک خیانت داخلی تونست یک ارتش بزرگ هندی رو شکست بده. اون جنگ کوچیک یعنی نبرد پلاسی باعث شد کمپانی رسما کنترل بنگال رو به دست بگیره. از اونجا به بعد اوضاع خیلی فرق کرد، دیگه فقط بحث تجارت نبود. کمپانی شروع کرد به گرفتن مالیات از مردم، تصمیم گیری درباره حکومت و حتی قضاوت کردن توی دادگاه‌ها. مردم هند که تا اون موقع فکر میکردن با یک شرکت طرفن، حالا میدیدن که همون شرکت داره کم کم مثل یک دولت براشون قانون وضع میکنه، زور میگه، پول میگیره و هیچ کس هم جلودارش نیست. کمپانی هند شرقی بعد از این پیروزی پاش رو محکمتر از قبل توی خاک هند گذاشت و این تازه شروع یک دوره وحشتناک بود، دوره‌ای که توش مردم هند کم کم تبدیل شدن به رعیت یک شرکت خارجی. بعد از اینکه کمپانی هند شرقی تونست بنگال رو توی نبرد پلاسی بگیره، دیگه همه چیز دست خودش افتاد، اونم نه با جنگ و خونریزی، بلکه با سیاست، رشوه و البته یک مشت خائن. حالا یک شرکت تجاری شده بود حاکم واقعی منطقه. کمپانی شروع کرد به گرفتن مالیات از کشاورزا، اونم نه یکم بلکه خیلی زیاد. مثلا یک کشاورز باید نصف محصولش رو میداد به انگلیسی ها. اون موقع ها هم بیشتر مردم کشاورز بودن. وقتی این همه ازشون مالیات میگرفتن، دیگه چیزی واسه خودشون نمیموند. اگه نمیتونستن مالیات بدن، زمین هاشون رو میگرفتن یا تنبیهشون میکردن. بزرگترین فاجعه تو سال 1770 اتفاق افتاد، قحطی بزرگ بنگال. اونقدر گرسنگی کشیدن که مردم از فرط ضعف توی خیابونها میافتادن. اما با اینکه زمین خشک بود، محصولات کم شده بود، کمپانی همچنان میگفت باید مالیات بدید. توی این قحطی حدود 10 میلیون نفر از مردم هند جونشون رو از دست دادن. توی این مدت کمپانی فقط دنبال یه چیز بود، پول بیشتر برای انگلیس. همه چیز رو صادر میکرد به لندن، پنبه، چای، ادویه، حتی سنگ‌های قیمتی.
صنایع دستی هند مثل بافندگی، پارچه بافی، ظروف دستی و هنرهای محلی رو باید تعطیل می‌کردن یا خراب می‌کردن، چون می‌خواستن فقط کالای انگلیسی فروش بره. بیشتر مردم توی فقر زندگی می‌کردن، ولی خود انگلیسی‌ها توی عمارت‌های بزرگ با نوکر و تشریفات سلطنتی زندگی می‌کردن، توی سرزمینی که مال خودشون نبود. ارتش و کمپانی هم روز به روز قوی‌تر میشد. پر بود از سربازهای هندی، ولی فرمانده‌ها انگلیسی بودن. این سربازها به جای محافظت از مردم خودشون مجبور بودن از منافع خارجی‌ها دفاع کنن. حتی گاهی با هموطنای خودشون می‌جنگیدن، چون حقوق می‌گرفتن و چاره‌ای نداشتن. همه اینها باعث شد یک خشم و نفرت آروم آروم تو دل مردم جمع بشه. خسته شده بودن از ظلم، از زور، از اینکه انگار دیگه اختیار کشور خودشون دست خودشون نبود. این خشم کم کم داشت می جوشید تا اینکه بعد از 100 سال حکومت کمپانی بالاخره ترکید. بعد از نزدیک به 100 سال سلطه کمپانی هند شرقی دیگه مردم هند از همه چیز خسته شده بودند. قحطی پشت قحطی، زورگویی‌های بی‌پایان، بی‌احترامی به فرهنگ و دین و نابود شدن صنایع بومی، همش مثل آتیش زیر خاکستر بود. ولی جرقه اصلی از جایی خورد که شاید کسی فکرشو نمی‌کرد. تفنگ. ارتش و کمپانی پر از سربازای هندی بود، بهشون میگفتن سیپوی‌ها. اینا با اینکه هندی بودن ولی مجبور بودن توی کمپانی ارتش بجنگن، تا اینکه یه روز یه تفنگ جدید بهشون دادن به اسم انفیلد. واسه این تفنگ یک فشنگ مخصوص لازم بود که روش یک لایه چرب بود. سربازا باید این فشنگ رو با دندون باز میکردن، ولی شایعی پیچید که اون چربی از چربی گاو و خوک درست شده. برای هندوها گاو مقدس بود، برای مسلمانها خوک نجسه. یعنی این فشنگ مستقیم داشت به باور دینی هر دو گروه توهین میکرد. این شد جرقه شورش. سربازای هندی یکی یکی شورش کردند. اول تو منطقه به اسم میرت شورش شروع شد، ولی خیلی زود آتیشش همه جا رو گرفت، از دهلی گرفته تا کانپور و لانکو. مردم عادی، کشاورزا، کارگرا، حتی شاهزاده هایی که قبلا سکوت کرده بودند حالا بلند شدند. یک صدای مشترک شکل گرفته بود: بس دیگه، این کشور مال ماست، نه مال یک شرکت خارجی. توی بعضی از شهرها کمپانی عقب نشست، حتی بعضی جاها انگلیسی ها فرار کردند، ولی انگلیس ساکت ننشست. خیلی زود نیروهای تازه نفس از اروپا فرستاد و با تمام قوا سرکوب رو شروع کرد. شورش مردم با شجاعت شروع شد، ولی با خشونت وحشتناک انگلیسی ها سرکوب شد. هزاران نفر کشته شدند، خیلی ها زندانی یا تبعید شدند، شهرها سوختند و امید خیلی ها از بین رفت. اما یک چیز هیچ وقت برنگشت سر جاش: ترس مردم. انگلیسی ها فهمیدن دیگه نمیشه این کشور رو با یه شرکت اداره کرد. سال 1858 کمپانی هند شرقی رسما منحل شد، ولی استعمار تموم نشد و مستقیما دولت بریتانیا هند رو گرفت دستش. یعنی تاج و تخت بریتانیا اومد داخل بازی و این شروع فصل جدیدی بود، فصل حکومت ملکه ویکتوریا و سالهای تلخ بعدی. اسم این دوران رو گذاشتن راج بریتانیا، یعنی حکومت انگلیسی. تو سال 1858 ملکه ویکتوریا رسما اعلام کرد که هند جزو قلمرو بریتانیای کبیره. حتی یک نفر به عنوان نایب السلطنه فرستادن که جای ملکه بشینه و حکم کنه. خلاصه حالا استعمار دیگه پشت اون اسم شرکت قایم نبود، علنی شده بود. انگلیسی ها شروع کردن به ساختن راه آهن، اداره، پلیس، دادگاه، دانشگاه. ظاهرش که قشنگ بود، ولی واقعیت این چیزا بیشتر به درد خودشون میخورد تا مردم هند. اونا میخواستن راحت‌تر منابع کشور رو غارت کنن، راحت‌تر کارگرها رو کنترل کنن، راحت‌تر ارتش رو جابجا کنن. همه طلا، چای، پنبه، زغال سنگ و کارهای سخت سهم هند بود و سودش میرفت لندن. تبعیض همه جا موج میزد. انگلیسی‌ها خودشون رو از هندی‌ها بالاتر میدونستن. توی قطار واگن مخصوص به خودشون رو داشتن. توی دادگاه حرف انگلیسی مهمتر از حرف هندی بود. یه انگلیسی اگر هندی رو میکش شاید حتی محاکمه هم نمیشد، ولی یه هندی اگر اعتراضی میکرد سریع دستگیر یا تبعید میشد. اما این دفعه مردم ساکت نموندن، کم کم بیدار شدن. توی سالهای پایانی قرن 19 آدم‌هایی اومدن که بلند گفتن ما حق داریم و این سرزمین ماست. یک حرکت ملی راه افتاد، اولش آروم با گفتگو و درخواست، بعدش با تجمع و مقاله و روزنامه، تا اینکه کم کم اسمهایی مثل نهرو، تیلاک و مخصوصا مهاتما گاندی وارد صحنه شد. مردم دیگه فقط به ظلم نگاه نمی‌کردن، حالا دنبال راه نجات بودن.
توی اوایل قرن 20 هند هنوز زیر دست انگلیسی ها بود و مردم سختی‌های زیادی رو میکشیدن، اما یک نفر بود که میخواست راهی متفاوت بره، راهی بدون خشونت، بدون خونریزی. اسمش گاندی بود، ولی همه بهش میگفتن مهاتما، یعنی روح بزرگ. گاندی باور داشت که با حرف زدن، اعتراض آرام و اعتراض بدون خشونت میشه بزرگترین قدرت رو داشت. اوایل تو آفریقای جنوبی با حقوق تبعیض‌آمیز علیه هندی ها مبارزه کرده بود. بعد اومد هند رو شروع کرد مردم رو بیدار کردن. گاندی مردم رو تشویق کرد که کالای انگلیسی رو تحریم کنن و خودشون محصولات محلی رو بسازن. معروفترینش هم پارچه بافی دستی بود که بهش میگفتن چوریداری. کم کم جنبش استقلال هند تبدیل شد به یک حرکت بزرگ مردمی. مردم از همه قشرها، کشاورز، کارگر، دانشجو و حتی زنان به خیابون‌ها اومدن. شعارشون فقط یک چیز بود: آزادی. انگلیسی‌ها اول نمیدونستن چه کار کنن، میخواستن با زور جواب بدن، ولی مردم با آرامش و خشونت جلوی گلوله و زندان مقاومت میکردن. این حرکت که بهش میگفتن ساتیاگرها، یعنی پایداری، در حقیقت دنیا رو شگفت زده کرده بود. یه جورایی گاندی ثابت کرد که برای شکست دادن یک امپراتوری بزرگ لازم نیست حتما اسلحه داشته باشی، باید دلها رو با خودت داشته باشی. جنبش استقلال هند با رهبری گاندی روز به روز قوی تر می شد. انگلیسی ها که دیدن دیگه نمیتونن این مقاومت بی خشونت رو تحمل کنن، کم کم شروع کردن به دادن قول آزادی. سال 1947 بالاخره رسید. هند بعد از سالها مبارزه و مقاومت تونست از دست انگلیسی ها آزاد بشه. همه انتظار داشتن که حالا زندگی بهتر بشه و مردم بتونن با آرامش زندگی کنن. اما قصه یک بخش تاریک هم داشت. وقتی هند مستقل شد، کشور به دو بخش بزرگ تقسیم شد: هند برای هندوها و پاکستان برای مسلمان ها. این تقسیم بندی به اسم تقسیم هند معروفه، ولی این جدا شدن همراه شد با خشونت های وحشتناک. میلیون ها نفر مجبور شدن خانه هاشون رو ترک کنن و به جایی برن که براشون امن‌تر بود. خیلی ها تو راه گم شدن، کشته شدن یا دارایی هاشون رو از دست دادن. شهرها و روستاها پر از درد و رنج شد، ولی مردم سعی کردن از نو بسازن. گاندی که تمام عمرش برای صلح و اتحاد تلاش کرده بود، از دیدن این خشونت‌ها خیلی ناراحت شد و تصمیم داشت مردم رو به آرامش دعوت کنه. ولی متاسفانه سال بعد از استقلال، در سال 1948 توسط یک آدم مخالف ترور شد.